داستان محبت و مهربانی. روزی روزگاری در سرزمینی یک دهقان و شکارچی با هم همسایه بودند. شکارچی سگی داشت که هر بار از خانه شکارچی فرار می‌کرد و به مزرعه و آغل دهقان می‌رفت و خسارت‌های زیادی به بار می‌آورد. هر مرتبه دهقان به منزل شکارچی می‌رفت و از خسارت‌هایی که سگ او به وی وارد آورده شکایت می‌کرد. هر بار نیز شکارچی با عذرخواهی قول می‌داد که جلوی سگش را بگیرد و نگذارد دیگر به مزرعه وی برود. مرتبه بعد که همین حادثه اتفاق افتاد، دهقان که دیگر از تکرار حوادث خسته شده بود، به جای اینکه پیش همسایه‌اش برود و شکایت کند، سراغ قاضی محل رفت تا از طریق قانون شکایت کند. در محل قاضی هوشمندی داشتند. دهقان برای قاضی ماجرا را تعریف کرد. قاضی به وی گفت: من می توانم حکم صادر کنم و همسایه را مجبور کنم تا تمام خسارت وارد آمده به شما را پرداخت کند. ولی این حکم 2 نکته منفی دارد. یکی احتمال اینکه باز هم این اتفاق بیفتد وجود دارد و دیگر اینکه همسایه‌ات با شما بد شده و برای خودت یک دشمن ساخته ای. آیا می‌خواهی در خانه‌ای زندگی کنی که دشمنت در کنار شما و همسایه شما باشد؟ راه دیگری هم هست. اگر حرف‌هایی را که به شما میزنم اجرا کنی، احتمال وقوع حادثه جدید خیلی کمتر شده و در عین حال از همسایه‌ات به جای دشمن یک دوست و همیار ساخته ای. وی گفت: اگر اینطور است حرف شما را قبول می کنم. قاضی ایده اش را به او گفت. سپس مرد دهقان به مزرعه خیش رفت و 2 از قشنگ ترین بره های خودش را از آغل برداشت و به خانه شکارچی رفت. دهقان در زد. شکارچی در را باز کرد و با قیافه عبوسی به وی گفت: دیگر سگ من چه کار کرده؟ دهقان در جواب به شکارچی گفت: من آمدم از شما تشکر کنم که لطف کردید و سعی کردید جلوی سگتان را بگیرید که به مزرعه من نیاید. به خاطر اینکه من چندین مرتبه مزاحم شما شده ام، 2 بره به عنوان هدیه برای فرزندان شما آورده ام. شکارچی قیافه‌اش باز شد و شروع به خنده کرد و گفت: نه، شما باید ببخشید که سگ من به مزرعه شما آمده. سپس هر 2 با هم خداحافظی کردند. دهقان وقتی داشت به مزرعه اش برمیگشت، صدای شادی و خوشحالی فرزندان شکارچی را از گرفتن هدیه‌ای که به آنها داده بود میشنید. دهقان روز بعد دید همسایه اش خانه کوچکی برای سگش درست کرده که دیگر نتواند به مزرعه وی برود. چند روز بعد شکارچی به خانه دهقان آمد و 2 بز کوهی که تازه شکار کرده بود را به عوض هدیه‌ای که به وی داده بود به دهقان داد و با صورتی خندان گفت: چقدر فرزندانش خوشحالند و چقدر از بازی با آن بره‌ها لذت میبرند و اگر کاری در مزرعه دارد با کمال میل به وی کمک خواهد کرد. از در محبت که وارد شوید، بسیاری از مشکلات به صورت خودکار حل می شوند.